الینا، اولین بار عکس تو بین عکسایی که خاله شهناز داده بود دیدم و از اون روز میخواستم که باهات ازدواج کنم. با وجود اینکه به عشق تو نگاه اول اعتقاد ندارم، ولی شاید اون عشق بوده. مگه چی تو اون عکس دیدی که عاشقش شدی؟ یه چیزی بود، یه حس خاصی بود که توی اون عکس منو مجذوب کرد. منو عاشقت کرد الینا. شایدم واسه این که خیلی شبیه نامزد قبلین بودی. برای همین تو پاساژ زود منو شناختی؟ آره. و بعدشون آدم نحس وارد زندگی میشه. بیخیال. وقتی بار دوم دیدمت دیگه یه لحظه هم نتونستم فراموشت کنم. انگار که خیلی وقته که میشناسم تو، عاشقتم. شب و روز همش به تو فکر میکردم. راستشو بخوای الینا، چهرت همیشه جلو چشمم بود. شاید تقدیر این بوده که اینجوری همو ببینیم. میدونی شهرزاد، من یه خوابی دیدم. من توی باغی کنار اسین داشتم قدم میزدم و با وجود اینکه اون کنارم بود غریبه به نظر می اومد. بعد یهویی ولم کرد و رفت. بعدشم تو اومدی و دستامو گرفتی، نذاشتی من زمین بخورم. تو خواب به این واضحی دیدی؟ و این همه دیر کردی برای گفتنش؟ من میترسیدم اون همه اتفاق افتاد. گذشت. دیگه همه مشکلات، همه ناراحتی ها رو باید فراموش کنم. دیگه لازم نیست نگران چیزی باشی. من همیشه کنارتم. ما دوتا با هم خوشبختیم. تو خیلی خوبی شهرزاد، ولی نه بیشتر از تو.